میایم left join رو میخوایم. left join چی است؟ من میگم اینجا select کو user dot name، درست است؟ user dot name select کو from میگم users، از تیبل users تمام یوزرها رو select کو، درست است؟ تمام یوزرها رو select کو. امرایش میتونیم اینجا بگیم که orders ID رو هم select کو، has a order ID، هم نامای یوزرها رو select کو و هم آردرهایشون رو select کو. بعد از او اینجا میگم که چی کو وصل میکنیم، میگیم left join. left join کو امرای orders، امرای تیبل orders را join کو. on میگم در خود تیبل orders.id مساوی است به users.id. اگر آلی را اکزیکیوت کنم ببینید خود احمد آورد، خان آورد و فانوس هم آورد، اما آردر آیدی هایشان آورد. چرا نآورد؟ به این خاطر که ما اینجا باید اول یوزر اینجا آردر آیدی نه، اینجا آردر دات یوزر آیدی میشه، orders dot user id هست، اونجا آیدی نوشته کردم. خب حالا ببینید احمد آورد، خان آورد، اما اینجا فانوس هم آورد. چرا فانوس آورد؟ آردر آیدی خو نداره. در left join همیشه تیبل اصلی که از او تمام دیتایش بر شما میاره، تمام دیتای از او میاره. اگر آردر داشته باشه و یا هم نداشته باشه برش فرق نمیکنه، اما هر چقدر دیتایی که در یوزرز هست او را تمامش میاره و در پیش رویش آردرهایش میاره. اگر آردر نداشت نوشته میباشه نل، و اگر آردر داشت آردرش براتون نشان میده. این از left join. اما در inner join چی است؟ اگر ما این را تغییر بدم به inner join ببینین اونم فانوس از بین برد. باید در inner join هر دو تیبل ما کنکشن باشه، باید آردر آیدی هم باشه و یوزر آیدی هم باشه که در اون صورت دیتا رو بیاره. اما در left join اگر در تیبل آردرز کدام دیتای از یوزر نباشه مشکل نیست، یوزر براتون تمامش میاره. ببینید این است از left join. خب حالا میایم right join رو میخوانیم که right join چی هست. حالا در right join اگر این من right کنم right join و این اکزیکیوت کنم، حالا ببینید از تیبل آردرز تمامی چیزها رو میاره. ببینید در خود تیبل آردرز اگر بریم، اینی تیبل آردرز ماست، شما ببینید اینجا یک دانه آردری هست که یوزر هیچ نداره، آردر 12. اما اینجا ببینید نمو آردر آورده، اگه یوزر داره یا نداره به این فرق نمیکنه. در رایت جوین میگیم تمام دیتا رو از آردرز به ما نشان بده اگر یوزر داره یا نداره. در لفت جوین به این معنی که از یوزر تمام چیزها رو نشان بده اگر آردر داره یا نداره. فقط اینمی لفت رایت هدفش چی است؟ لفتی است که از تیبل اصلی تمام دیتا رو میاره و در رایت چی است؟ از تیبلی که شما رایت جوین میکنید از اون تمام دیتاش میاره. اگر یوزر داشته باشه یا نداشته باشه یوزرش اینجا نل نشان میده، چون که یوزر از این که هست چی است؟ نل هست. به خاطر خب دیگه داریم کراس جوین. کراس جوین چی است؟ که از هر دو تیبل تمام دیتایش بر ما ریترن میکنه. اگر ما بیایم اینجا ادیت کنم میره و ایره بگیرم که کراس جوین و این را باید از اینجا چی کنیم؟ ریموو کنیم. حالا ببینید تمام یوزرها رو میاره و تمام آردرها رو هم میاره. هر یوزر اساین میکنه به یک آردر. حالا ببینین تمام یوزرهای ما رو آورد. احمد آورد آردرش 12 گرفت، خان آورد آردرش 12 گرفت، فانوس آورد آردرش 12 گرفت. اینو چی کرد که احمد آورد 10، یعنی هر یوزر و هر آردر تمامش آورد برای یکی دیگه نشان داد. یعنی تمام این یوزرها این احمد که هست 12 هم برش اساین کرد، 10 هم و 11 هم. از هر دو تیبل تمام دیتایش آورد و با یکی دیگه چی کرد؟ کراس جوین کرد، برای یکی دیگه وصلش کرد که هر کدامش این احمد آردر 12 هم داره، آردر 10 هم داره، آردر 11 هم داره. این کراس جوین وقت زیاد استفاده نمیشه. خب بعضی از سناریوها میشه که شما باشه که بخواین که مثلا مکتب است، یک مکتب است، شما برش چندین کلاس، مثلا اینی فکر کنین یک تیبل اسکولز باشه و اینجا شما یک تیبل کلاس جور کردین، مثلا اینی اسکول از صنف اول تا صنف 12 داره. شما فقط اسکول چی میکنین؟ کراس جوین میکنین امرای کلاس. هر اسکول تمام اونمو صنفایی که هسته
بر خود میگیره. یعنی این رقم شما میتونید یک سناریو برش فکر کنید. اما از کراس جوین اونقدر زیاد استفاده نمیشه. از اینر جوین، لفت جوین و رایت جوین زیاد استفاده میشه. این بود درس MySQL جوینز.